وقتا برای شما عجیبه که چرا یه دکتری قرص چربی براتون تجویز میکنه اما یه دکتر دیگه با همون آزمایش به شما میگه که لازم نیست قرص چربی بخورید. من میخوام علت این موضوع رو براتون توضیح بدم. اول اینکه چه زمانی ما قرص چربی تجویز میکنیم؟ هر زمانی که چربی خون بالا باشه نیاز به قرص چربی نیستش. یعنی ما اول راههای درمانی غیر دارویی رو پیشنهاد میکنیم و اگر جواب نداد و عدد چربی خون به یه حدی که بالا رفت که نیاز به دارو بود، موقع دارو رو تجویز میکنیم. مثلا در مورد کلسترول بد یا LDL ما میتونیم تا عدد 190 داروی چربی تجویز نکنیم، در صورتی که مقدار نرمالش زیر 130 هست. یا در مورد تریگلیسیرید مقدار نرمالش زیر 150 میلی گرم پر دسیلیتر، اما اگر تا 500 بالا نره ما دارو تجویز نمی‌کنیم. مقادیر بالای 500 رو دارو میدیم. ولی متاسفانه خیلی از پزشکا در مقادیر کمی افزایش یافته چربی خون میان داروی چربی تجویز میکنن. اصولا ما در چند مورد خاص فقط داروی چربی تجویز میکنیم. یکیش همون موردی که گفتم، کلسترول بد بالای 190 باشه یا تریگلیسیرید به بالای عدد 500 برسه. مورد دوم وقتی که بیمار ما بیماری تنگی عروق قلب داشته باشه، یعنی یا سکته قلبی کرده باشه یا عمل جراحی بایپاس عروق کرونر انجام داده باشه یا استنت و فنر گذاشته باشه تو رگای قلبش یا تو آنژیوگرافی رسوب‌های قابل توجه چربی دیده شده باشه. مورد سوم مواردی هستش که فرد وقتی ریسک قلبیش رو حساب می‌کنیم، ریسک قلبی بالایی داره و به عنوان پیشگیری در بعضی از موارد خاص میایم قرص چربی رو تجویز می‌کنیم. مورد چهارم هم در مورد افراد مبتلا به دیابت هست که بین 40 تا 70 سال سن دارن و به عنوان پیشگیری از تنگی عروق قلب بهشون استاتین ها رو تجویز می‌کنیم. خب حالا چرا پزشکا سر این موضوع اختلاف نظر دارن؟ یکیش اینه که پزشک از این قوانین و گروه افرادی که باید استاتین مصرف بکنن اطلاعی نداره، یا اینکه ریسک قلبی بیمار رو محاسبه نکرده. پس بنابراین بهتره که پیش پزشکی برید که اطلاعاتش بروز باشه و مخصوصا اگر بیمار قلبی هستید در مورد ادامه یا قطع داروهای چربی خون حتما از متخصص قلبتون نظر بخواید.